بسم الله الرحمن الرحیم. موضوع گفتگوی از مو درباره بدگمانی بود. افرادهایی که بدگمان هسته، نشانی هایش ما بیان کردم، تعریف شیرم بیان کردم. امروز میخواهیم یک نتیجه بسیار خطرناک، یعنی او کسایی که در گمانی بد گرفتار هسته، او چی آثاری بد داره یا چی اثری بد داره، مو استیپ بای استیپ مختصر در خدمت شما بیان مونم. انسان بدگمان به دیگه افرادها اعتماد نداره، چون افکار منفی بر ذهن چی حاوی هسته و از چهار طرف شیره گرفته، لذا اعتماد به دیگران نداره و اصلا انرژی زی نداره که منش یک انرژی باشه یا شیره پوش کنه که باره بری مردم اعتماد کنه. ناتوان است که به دیگه انسان ها اعتماد کنه. وقتی که به دیگه انسان ها اعتماد نکد، خب نتیجهش معلوم است که تنها ممنه. دوستایشی، رشته دارایشی، اطرافشی، افرادها که قرار میگیره، اینها آهسته آهسته ایره میده، آهسته آهسته ایره تنها میده. لذا یکی از آثاری یا یکی از اثری بسیار خطرناکی که اونهایی که در گمانی بد گرفتار است، از نگاه علمی روانشناسی ویه که ای به دیگه کسی اعتماد نمونه و از خاطرشی تنها ممنه و یک شخص تنها دیگه خودشون خبر این که در چی مشکلات و اضطراب و روحی بیماریا مبتلا مشنه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.